امروز توی صفحه اینستاگرام آقای فرهاد عظیما خاطره از خانم سرگرد خلبان جنگنده F-14 آمریکایی خوندم که بی اختیار بارها اشکم رو جاری کرد. سرگرد خلبان جنگنده F-14 تامکت، کارا هولتگرین. خلبان هولتگرین اینطور توی خاطراتش نوشته: در جنگ اول خلیج فارس سال 1991 میلادی درگیری به اوج خودش رسیده بود که دستور مأموریت برای من صادر شد. خیلی سریع با سرگرد توماس مسئول رادار هواپیما خودمون رو به عرشه رسوندیم و سوار F-14 مون شدیم و تیکاف کردیم به طرف بصره. بعد از یک درگیری مختصر به طرف ناو برمیگشتیم که ناگهان صدای آژیرهای اخطار هیدرولیک هواپیمای تامکتمون بلند شد. دقایق زیادی در ارتفاع 12,000 پایی در ارتباط با مهندسان و کارشناس‌های مستقر در ناو، حتی خلبان‌های قدیمی مستقر در پایگاه عربستان، به راهنماییشون روی فرکانس اورژانسی بیسیم گوش میدادیم و همه بی اثر، کاملا مستأصل به حرف‌های مختلف که با نگرانی از گوشی بیسیم از جاهای مختلف میرسید گوش میکردیم و با دیدن عقربه سوخت و نداشتن هیدرولیک آماده بودیم که دستور اجکت در یک منطقه امر رو بهمون بدن. صداها یکی یکی مثل امید ما قطع می شد. در همین وقت صدای آرام و متین با لهجه تگزاسی به من وقت بخیر گفت. جناب سرگرد خلبان تامکت به گوشی؟ گفتم بله. خیلی آروم گفت حواست رو به من جمع کن. چقدر سوخت داری؟ گفتم تقریبا 11 دقیقه. گفت 2 موتور در حالت آوانسن و تک تک چکلیست رو مرور کرد و در آخر حرف عجیبی زد که در هیچ کتابی نوشته نشده بود. گفت چرخات رو باز کن و موتورهات رو روی ساسات کامل بذار. من و توماس این پیشنهاد برامون عجیب بود، ولی چون دیگه هواپیما رو از دست رفته میدونستیم مو به مو بهش عمل کردیم. رادار ناو هم که صدامون رو میشنید منتظر بود تا این تلاش هم تموم بشه و دستور ترک هواپیما رو بده. دوباره اون صدای آروم گفت حالا با توکل به خدا با حد اکثر سرعت به پایین شیرجه بزن. من که در حال اجرای فرمان بودم باهاش شمردم 10 9 8. در ارتفاع 4000 پایی ناگهان گفت به حالت ایستا و مانور دکا کج شدم. بعد آروم گفت عقربه هیدرولیکت رو نگاه کن سرگرد. خدای من، روی حد اکثر توان بود، انگار اصلا هیچ مشکلی نداشتین هواپیما. سریعا با ناباوری به رادار ناو گفتم من میام برای نشستن و نشستم. خدمه همگی دورم جمع شدن. کمی که آروم شدم به مسئول هدایت عملیات گفتم اون مهندس یا خلبان جادوگری که من رو هدایت کرد کیه؟ الان کجاست؟ عربستان یا توی ناو خودمون یا از آمریکا من رو هدایت کرد؟ سرهنگ برایان با خیره شدن به زمین و صدایی لرزان به شمال و افق دریا اشاره کرد و گفت نمیتونی ازش تشکر کنی. من جا تشکر کردم. در امتداد انگشت سرهنگ نگاه کردم و گفتم کجا؟ سرهنگ گفت ایران.
من که هنوز متوجه منظور سرهنگ نشده بودم گفتم اون ایران چی کار میکنه؟ اون کیه؟ سرهنگ نفسی کشید و گفت آخه ایرانیه. اون خلبان تامکته که صدای تو رو شنید و اومد روی خط تا کمکت کنه. گفتم آخه لهجهش تگزاسی بود. گفت آره، 21 سال پیش در پایگاه آموزشی تگزاس با هم بودیم. اسمش اسدالله عادلیه. و من با صدایی لرزان تکرار کردم کاپتان عادلی. در روح و جان من میمانی ای وطن، به زیر پافتدان دلی که بهر تو نلرزد. شرح این عاشقی ننشیند در سخن، که بهر عشق بالای تو همه جهان نیرزد.